مرد ولی زرابی هامانی کرمانی بالجوانی 4 مصرع اندر مدحیه مرگ دارد. میگد که کجا شد صدر بدر هر دو عالم، محمد بهترین اولاد آدم. همه رفتن ما از پیروانیم، همان از شمار رفتگانیم. این اشاره به همون آیه کلام الله هست که خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. من آفریدم مرگ شما را و از مرگ شما زندگانی شما را، و فردا هر یک بنده که من آفریدم با اعمال حسنه خوب و زیبا بر پیش من حاضر می‌گردد. برادر گرامی ما آدوزه اورا خود که فرزند ماست، فرزند من است، فرزند SSR است، چون که در SSR رشد کرد، نمو یافت، همچون شخصیت حضور کرد و از ظهوری مبارک خیش یک پیک برات پیک نشد و عالم ژورنالیستیکای ختلان و تاجیکستان آورده بود. محض در SSR پرورده یافت، پرورش یافت و تمامی درد و غصه و پرابلم و مشکل یکایک شما را نوشته میکرد و در گازت SSR چاپ مینمود. همه وقت با شما بود. همون عمل حسنه ای که خدا میگوید این خدمت به خلق است، او خدمتگار شما بود. و ببینید که امروز درباره آزادی مطبوعات هر دشمنای ملت هر چیز میگویند، و اما در روز مرگ بهادر رئیس ختلان، رئیس کشانیان، رئیس باختر، رئیس شهر کلاس، جمله رؤسای شهر و نواحی ختلان که همه اشعار را تنقید میکرد، اما تنقید که سازنده بود اظهار تسلیت کردند. من موظفم به سمع شما برسونم که همین حالا ما در جنازه دیگر بودیم. اکای حسن اسدالله زاده رئیس اورژان بانک که به واسطه با نوشته های بهادر او آشنا بود، تعزیه خود را، تسلیت خود را به یکایک شما رسوند و اهل پیونده رسوند. خدا رحمت و مغفرت کند برادر گرامی ما را، فرزند SSR را، جا جنت و دیداره با قیامت. امروز مراسم جدا با یکی از ژورنالیستان برجسته رسول، ژورنالیستی که همیشه در فکر مردم بود، همیشه با جسارت خودش در میان دیگر ژورنالیستان جوان نمونه بود. کوشش میکرد که از درد دل مردم بگیرد، کوشش میکرد هر یک نوشتن برای پیشرفت جامعه ما خدمت کند، کمبودی ها برطرف شوند، در مجموع زندگی و وضع اجتماعی مردم بهتر گردد. جای افسوس و دراغ بسیار است که ما امروز جمع یاران، دوستان، پیوندان، خویش و اقربا با برادر عزیزی خودمان امروز جدا میگوییم. امروز ببینیم که مهمانان زیادی از پایتخت کشور، از مرکز ولایت آمدند و یک تلفات بسیار کلان است برای جامعه ژورنالیستی تاجیکستان. زنده جاوید ماند هموار. حالا میخواستم به است بسیار روز سخت است. اونه که پدر، اونه که همسایه، اونه که رفیق، دوست و برادر نزدیک خود را از دست می‌دهد، در حقیقت روزهای سخت و گران هستند و مقامات جهتمند دولتی نهاد کشانیان کار همیشگی، پیوستگی، روزمرگی و پیشراهنگی بهادر و خود در رشد جامعه دولت سازی نوین تاجیکان بخصوص در رشد تکامل و تشکل جامعه شهروندی ناحیه کشانیان مثبت ارزیابی میکند و تمام کار فعالیتی را در شخصیت بهادر قدردانی میکند و همیشه میگویم که در
بهادر راکوف در قلب ما، در دل و دیده همدهگان ساکنان نهایت کشانیان جاویدان میماند. یادشان گرامی. تشکر. تاجیکستان عزیزمون، منطقه های گوناگون کشور عزیزمون و این دهه و نهایت کشانیان تشریف آمدند. ما اظهار مداری میکنیم. تشکر. البته تعظیم خیلی زیادم رسانیدن، بسیار هم غمگین شدن از این چیز، از رهبریت ولایت ختمان. خودی شخصا محترم رئیس ولایت ختمان هم همدردی عمیق خودشان را به اهل خانواده بهادر او را خود رسانیدند. خانواده امیر بزرگوار و خانواده امیر بزرگوار ما همش انا وجه اثر بسیار بخواد برای نیروهای مدرسه حسابی بسیار از دولت ما مثلا مستقل سرکردی وظیفه خانه سفر است بسیار کسی خدمت آیات الله بخدمت برای داخلان و خدای وفر کی حسن برای بکمال شده جاسنا انا درونه خواندی شما به هر یک خانه میشه سال به نام اعمال دین اکریم خداوند وفر ما مرتبه کنه که جسد خان کنه ایمان همراه کنه. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.